درود خدمت دوستان عزیز، امیدوارم که حالتون خوب باشه. به کانال لایف تریت خیلی خوش اومدین. امروز 28 اپریل 2026 هست، روز سه‌شنبه. خدمتتون عرض شود که ما طبق روال بریم سر کارمون، بررسی بکنیم بازار رو، ببینیم که تو چه وضعیتی هست. امروز اخبار زیاد مهمی اونجور که من دیدم، حالا پیگیر شدم، توی بازار نبود و اینکه بریم ببینیم که بازار چجوری حرکت کرده و امروز چجوری میتونیم که کارمون رو انجام بدیم. با من همراه باشین. خب بله، خدمتتون عرض شود که ما از تایم روزانه شروع میکنیم. طبق روال میبینیم که امروز، البته دیروز اومد کف روز قبلش، یعنی کف پیروز رو زد و دوباره اومد بالا، حدوداً وسط کندل بسته شد. ولی خب کندل سعودی هست و اینکه امروز هم با یک گپ خیلی کوچولو باز شده و در حال صعود هست دیگه. فعلا دیگه سقف روز قبل، یعنی سقف دیروز رو زده، داره حمله میکنه به سمت سقف پریروز. ببینیم که آیا این سقف رو هم میتونه بزنه. الان نقطه مهم ما این سقف پریروز هستش. اگر بخوایم نگاه هم بکنیم، ما یه حالت کانال نزولی هم داشتیم اینجا، به این حالت که کاملا شکستتش دیگه، یعنی الان در حال شکستشه و این حالت یه پرچم هم میتونه باشه دیگه. این به این حالت پرچم هم میتونه باشه که با شکستش احتمال داره که به همین اندازه بخواد صعود بکنه، یعنی دقیقاً میرسه به این سقف حدوداً 2 ماه پیش، 2 ماه 3 ماه پیش. خب تایم روزانمون، پس ما نقطه مهممون این سقف هست و قیمت هم سعودی هستش. برای ما با همین اندازه بسنده میکنه، ما دیگه نمیخواد دیگه چیزای بیشتری که دورتر از قیمت الان هست رو بررسی بکنیم. داره حمله میکنه، همونجور که دیروزم گفتم، حمله میکنه به این نقدینگی های این بالا تا ببینیم که چجوری این حرکتش رو انجام میده. بریم تایم 4 ساعته. میبینید تایم 4 ساعته من دیروز این لگ رو مشخص کردم، این کانال رو شکست. این کانالی که من اینجا مشخصش کرده بودم رو شکست و اینجا یه آپدیتش کرده بود. یعنی دیروز که خدمت شما عرض شد، من معامله که گرفتم تو این صعودش بود که خیلی قشنگ اومد، نقدینگی های بالای کانال رو گرفت و دوباره اومد پایین و دوباره شروع کرد به بالا رفتن. خب همین الان هم تازه این کندل 4 ساعته بسته شده و صعودی خیلی پرقدرت هم بسته شده دیگه. این نوید اینو میده که احتمال داره که صعود قوی داشته باشیم امروز که برای این نقدینگی ها حمله کنه به نقدینگی های این بالا. خب این کانال رو من دیگه کلا برش میدارم که خلوت هم بشه. همینطور این FVG که اینجا داریم رو هم من برش میدارم که خلوت بشه. الان توی این لگ هستیم که نقطه مهم ما توی 4 ساعته سقف این لگ هست، چون داره سعودی حرکت میکنه. این هم که کفش هست و میبینید که داره این نقدینگی. احتمال میدم که به این سقف بخواد برسه و حالا تو این سقف تعیین تکلیف بشه. اگر این سقف رو بشکنه احتمال داره که اصلا دیگه به صعودش ادامه بده، ولی اگه نتونه احتمال داره که بیاد پایین، نقدینگی های پایین رو هم بگیره. باید دید که بازار میخواد چجوری عمل بکنه. خب بریم تایم 1 ساعت همون. بله این لگی بودش که من دیروز مشخصش کرده بودم. خیلی قشنگ امروز اومد به 50% لگ دوباره عکس العمل نشون داد و صعود کرد. حتی دوباره وقتی صعود کرد دوباره نزول کرد، دوباره هم به 50%ش عکس العمل نشون داد و دوباره صعود کرد. کندل سعودی قدرتمندیه توی 1 ساعته، میتونه که حمله بکنه به سقف. یعنی اگر این سقف بشکنه میتونه که به سقف حمله بکنه، به سقف بعدی. و احتمال این هستش که این لگی که چندین روز توش بودیم رو کامل بشکنه و یک لگ جدید و معتبر رو بهمون بده. پس در صورت فعلا بالای 50% هستیم و احتمال صعودش خیلی بالاتره دیگه، چون خیلی حرکت‌های صعودی کرده.
میریم تایم 15 دقیقه. بله تو تایم 15 دقیقه چه کندل قدرتمندی بسته و یه کندل خیلی بدون حتی شادو، یه شادوی خیلی ریز اینجا داره ولی خیلی قدرتمنده. احتمالش هستش که به حدودای 50% برسه و دوباره بخواد صعود بکنه. اگر زیر 50% این کندل بعدیش بسته بشه احتمال داره که یعنی احتمال به نزول هم هست. ولی در حال حاضر سقف و کف مهم من توی 15 دقیقه مشخص است. کف روز، سقف روز، نقدینگی. اینجا نقدینگی های این بالا رو برداشته، نقدینگی پری روز مونده که میتونه که بهش عکس العمل نشون بده و مشخص هست دیگه. بریم تایم 5 دقیقه خودمون، تایم اصلی. بله تو سشن آسیا میبینید که توی یک رنج باز شده، یک رنج خیلی صاف هم هست. توی تایم لندن کف روز رو هانت کرد و صعود کرد، سقف آسیا رو شکوند و یک سقف روز تشکیل داد دیگه و این سقف رو که زد دوباره ریزش کرد ولی پر قدرت دوباره رفت بالا. الان در حال حاضر توی 5 دقیقه این لگ مهم میتونه باشه. سقف و کفی که قبل از باز شدن بازار زده میشه میتونه معتبر باشه. خب ببینید این فاصله اینجا، من اگر اینجا هم مثلا به عنوان مثال وارد بشم، فاصله قابل قبولی، حداقل تیپی 1.5 منو پر میکنه. پس میتونم که بالای این سقف اگر بخواد صعود بکنه وارد بشم، زیر اینم که میتونم وارد بشم. اما این فاصله این کف تا این کف خیلی کوچیکه. یعنی من اگر اینجا هم بخوام وارد بشم اینجا اصلا تامین نمیکنه، حتی نیم تیپی منو تامین میکنه و نمیشه. بعد اینجا اجازه فروش ندارم، میتونم که این زیر فروش رو انجام بدم. دیروز هم که میبینید من اینجا وارد شدم، معامله دیروز رو من یه بررسی بکنم. ببینید اینجا با این سقفی که گفتم، این سقف شروع تایم نیویورک هستش، با شکست این سقف من به خاطر اینکه این کندل قدرتمند رو دیدم وارد شدم. وگرنه اینجا نگاه، من اینجام که وارد شدم اینو چقدر تامین کرده. اینجا یه تیپی منو تونسته تامین بکنه، قابل قبول بود که بخوام وارد بشم و چون قدرت کندل بالا بود من وارد شدم و خیلی قشنگ میبینید به تیپی من عکس العمل نشون داد، به این FVG که نشون داده بودم و ریزش کرد. ما معامله خودمون رو گرفتیم و طمع نکردیم که بخوایم حالا نگه داریم و سودمون رو گرفتیم اومدیم بیرون از بازار. خب سناریو زیاد داره دیگه. این بعد میتونه که این نقدینگی رو برداره و بخواد بریزه، نقدینگی رو برداره، این نقدینگی رو برداره دوباره بخواد صعود بکنه، میتونه اصلا از همینجا حمله بکنه، این نقدینگی رو برداره دوباره صعود بکنه. سناریوهای مختلفی داره. نقدینگی ها هستن. این نقدینگی پری روز هستش. باید دید که چطور میخواد عمل بکنه. این دوتا سقف چون به هم نزدیکن و به این سقف نزدیکه، این احتمالاً نقش خاصی رو بازی نمیکنه. این و این نقش اصلی رو بازی میکنن چون این مابینشون هست. اگه نهایتاً بخواد بیاد به اینجاها عکس العمل نشون داده بوده و بریزه، به این حدودا نرسیده به سقف. ولی بازم هر سناریویی که محتمل باشه رو میتونه که انجام بده. دیگه من کار خاصی ندارم فعلا. یه بار دیگه بررسی بکنم. خب روزانمون که کاملا سعودیه و این کندل هم کندل قبلی رو زده، میتونه که صعودش رو ادامه بده، میتونم از همینجا بریزه. بعد دید که میخواد چیکار بکنه. خب کندلایی که داره نشون میده، این کندل 4 ساعته که بسته شد کندل سعودی معتبری هستش و همینطور نقدینگی این بالا زیاد داریم. احتمال ریزش زیاده ولی با برداشت نقدینگی که قدرت جمع کنه که بتونه حمله بکنه به این نقدینگی های بلند مدتی که اینجا هست. خب پس 4 ساعت همون هم ما سعودی هستیم، 1 ساعت همون هم ما توی رنج هستیم بس سعودی. البته به سقف رنج تقریبا رسیده. این همون سقفی هست که من تو تایم 5 دقیقه مشخص کردم. باید دید دیگه، باید دید چجوری عکس العمل نشون میده.
تایم 15 دقیقه اون هم که مشخص کردیم. میبینید برگشت بالا، احتمالاً میخواد صعود بکنه. اومده نقدینگیشو، یعنی این تا حدودی نقدینگی‌های این کندل قبلی رو هم برداشته، دوباره داره حمله میکنه. حالا تا یه ربع دیگه که بازار میخواد باز بشه، ما منتظر میمونیم که ببینیم تا اون موقع چیکار میکنه تا بتونیم برای معاملاتمون تصمیم بگیریم. من فعلا پاز میکنم ویدیو رو، با باز شدن بازار در خدمتتون هستم. خب درود مجدد خدمت دوستان عزیزم. خدمتتون عرض شود که این سقف رو که ما در نظر داریم نقدینگی این بالا هست. بله پر قدرت قبل از اینکه بخواد بازار باز بشه شروع کرد. یه نقدینگی هم این زیر داریم، 30 ثانیه دیگه بازار باز میشه. ما تا بازار باز نشده حق ورود به معامله رو نداریم. خب رسیده به این سقف، 20 ثانیه دیگه ببینیم چیکار میخواد بکنه. بله 5 ثانیه دیگه و بله بازار باز شد. خیلی ذره زود وارد شد، یعنی دیر وارد شد، ببخشید. بهینه نیست ورود ما، بهینه نیست و احتمالاً استاپ ما خورد. بله همون اتفاقی که پیروز برای من افتاد دوباره هم افتاد برای من. خب بذاریم ببینیم که چیکار میخواد بکنه. من یه مقدار صبر میکنم. خیلی سریع استاپ ما رو، اول این معامله ما رو استاپ زد و همین سقف عکس العمل نشون داد، سقف روز. من ولی باز احتمال صعود میدم بهش. من یه ریسک دیگه میکنم. بعد دید که بله پر قدرت و بله استاپ دوم ما هم خورد. خیلی سریع 2 تا معامله ما رو ضرر زد بهش و بذارین نگاه کنم ببینم چند تا. چرا معامله دوم انقدر زیاد شد؟ فکر کنم به خاطر نوسان شدیدش بود که با نوسان شدید زد و خیلی استاپ بزرگی به من زد متاسفانه. بالاخره یه روز مثل دیروز خیلی راحت به ما معامله میده، یه روز هم مثل امروز دیگه. حالا 2 تا ضرر خوردیم، در صدد یه معامله دیگه هستم من، ولی استاپ خیلی کوچیکی میتونم بذارم. من حجمم رو یه مقدار کوچولو میکنم. این به خاطر پرش قیمت بود که من درصد ضررم یه مقدار بالا رفت. دیگه من روی این سقف برای خرید تصمیم میگیرم و زیر این کف برای فروش. بالای این سقف، این کف هم میتونم برای خرید تصمیم بگیرم. باید ببینیم که آیا این اجازه رو به ما میده که ما وارد این معامله خوب بشیم، حداقل جبران بکنیم ضررمون رو. بله از اون روزاست که نوسان خیلی هم صعودی هم نزولی زیادی داره و همین وسط مونده دیگه. باید ببینیم که تصمیم چی هست. زور 2 طرف زیاده، هم خریدار هم فروشنده. البته این نقدینگی های این کف مونده، احتمال داره که بخواد حمله کنه. این کندل نزولی اگر که به سقفش رو رد بکنه، احتمال صعودش خیلی زیاد میشه. باید ببینیم زورش میرسه اصلا. هنوز اون حرکت اصلی که
مال تایم بورس امریکاست رو شروع نکرده، فعلا نوسان زده تا ببینیم که تصمیمش برای حرکت اصلی چیه، صعود هست یا نزول. امروز هم بازم یه مقدار اون صبری که باید داشته باشم رو ندارم. یه مقدار تو این مسئله باگی من دارم دیگه، اینو باید درستش بکنم. این حرکت‌های احساسی و جهشی قیمت یه شوک به من وارد میکنه که من وادار میکنه که وارد بشم که اینو باید درستش بکنم حتما. بالاخره اینا ایراداتی هستش که وسط کار نمایان میشه و باید یه جوری درستش کرد دیگه. و حالا تایم 15 دقیقه کندل نزولی، بس حالا شادوی سعودی داره، کندلش نزولی هست ولی شادوی خیلی بلندی داره. باید دید، واقعا نمیشه تصمیم گرفت که بخواد صعود بکنه یا نزول. یعنی اگه من اینجا خدمتتون عرض بکنم که من اینجا این سقفی که مشخص کرده بودم، اگر احیانا معامله نزول هم میگرفتم، این استاپ من رو میزد، چون نوسان بسیار زیادی داشت. یعنی اصلا فرق نمیکنه که من اینجا صعودی میگرفتم، یعنی بای میگرفتم یا سل، فرق نمیکرد. کندل نوسانی شدیدی بود و از این لحاظ میخوام بهتون بگم که بعضی موقع‌ها ضرر خوردن و استاپ خوردن اصلا اجتناب ناپذیره. شما چه بخوای چه نخوای بهت میزنه. اصلا اینجوری نیست که شما بگید نه من چرا استاپ خوردم، نه میزنه. اصلا من چه بای میگرفتم چه سل، اینجا من استاپم میخورد چون خیلی بزرگتر از حجم من حرکت کرد. مگه اینکه من میخواستم مثلا یه حجم نامعقول بگیرم که اصلا خب به پلن کاری من نمیخوره. برای همین بهترین کار اینه که فعلا صبر بکنیم. من دوباری که حرکت کرد طبق پلنم انجام دادم. حالا میشه گفت یه مقدار توی معامله اول عجله کردم ولی بازم اجتناب ناپذیر بود. دیروزم همینجوری وارد شدم و معامله‌ام سود شد. و اینکه اکثر مواقع سود میشه ولی خب یه سری مواقع هم این شکلی هست و اجتناب ناپذیره. میشه با صبوری اینو جبرانش کرد. چه پرسرعت یه حمله بزرگ کرد و نزدیک کف ما رسیده. من این زیر اجازه ورود ندارم برای فروش، بالاش برای خرید. اگر که اون نشونهایی که میخوام بهم بده میتونم که معامله خرید بگیرم ولی زیرش نمیتونم معامله فروش بگیرم چون گفتم فاصلش خیلی کمه. اینجا خودش منطقه حضورتون عرض شود که تعیین کننده هستش. میتونه منطقه تصفیه حساب باشه، نقدینگی داره. اینجا اگه فروش بگیرم میتونه بیاد نقدینگی رو برداره بیاد استاپ من رو بزنه. روزایی که اینجوری چالش هست میتونه جذاب باشه. شما میتونید خودتون رو محک بزنید که چجوری دارید عمل میکنید. روزایی که مثل دیروز مثلا حالا یه سقفو میشکنه و خیلی قشنگ و شیک حرکت میکنه که دیگه حرکت کرده. اینکه تو این روزای سخت شما بتونید مدیریت ریسکتون رو رعایت بکنید، بتونید اون پلنتون رو رعایت بکنید، تعداد معاملاتتون رو رعایت بکنید. عرضم به خدمت شما اون حالت سرخوردگی بعد از استاپ خوردن رو رعایت مثلا بتونید مهار بکنید و بتونید جبرانش بکنید که دیگه خیلی عالی میشه.
خب داره به این نقدینگی میرسه. ببینید یه نقدینگی جذاب این بالا درست کرده که همپوشانی هم یه جورایی داره، این نقدینگی همپوشانی داره با این سقفه، یعنی میتونه که هم نقدینگی رو برداره هم به این سقف عکس العمل نشون بده، ولی در صورتی که یک نقدینگی این زیر برداره هنوز نرسیده. ببینه آیا بسنده میکنه به همین نقدینگی اینجا یا نه میخواد نقدینگی کف روز رو برداره. خب حدود خدمت شما شب 25 دقیقه است که بازار باز شده. ما در حال حاضر 2 معامله ضررده داشتیم که یه معاملمون بیشتر از حد معمول بود، برای همین من حجممو کم کردم برای معامله بعدی که بتونم یه ذره مدیریتش بکنم دیگه، اون حجمی که قراره که من تو 3 معامله نهایتا ضرر بکنم. ببینید سقف کندل قبلی رو زد، حالا داره حمله میکنه به کف کندل قبلی. قشنگ از روی همین میتونین بی تصمیمی رو بفهمین دیگه که هم داره بالا رو میزنه هم داره پایین رو میزنه. تایمای پایین 1 دقیقه و توی تایم فریم های ثانیه‌ای قشنگ مشخصه که سقف و کف های قبلی رو داره هی میزنه، نقدینگی های بالا پایین رو داره میزنه. این نقدینگی ها رو برداشت. من میتونم بالای اینجا وارد معامله خرید بشم، ولی یه ذره میخوام وایسم چون آخرین فرصت همه، نمیخوام بیگودار به آب بزنم. بله ببینیم که میخواد صعود کنه از اینجا. اگه بخواد بره بالا من فرصتم از دست نمیدم و یک معامله میگیرم. آخرین معامله من هست، میتونه که بیاد پایین و استاپ من رو به راحتی بزنه، میتونه هم صعود بکنه. چون نقدینگی اینجا رو برای همینم زیاد نتونست بیاد. این نقدینگی اینجا رو برداشته، نقدینگی خوبی هم هستش، میتونه حمله بکنه به این بالا. بله این هم معامله سوم ما که ضرر شد. این هم از امروز و خیلی پرچالش بود، صبر کردیم ولی بازار نزولی بود دیگه. من حالا فکر میکردم که بره بالا، البته الان کف روز رو برداشته، احتمالش هستش که بخواد حمله بکنه به سمت بالا، ولی امروز دیگه ما به پایان میرسونیم. خدمتتون عرض شود که 3 معامله ضررده داشتیم و یه مقدار هم از
استاپی که ما مد نظر حجمی که ما مد نظرمون بود به خاطر شرایط نوسان بازار بیشتر شد. اشکالی نداره تا ببینیم که برای فردا چیکار میتونیم انجام بدیم. این هم از معاملات امروز ما. بله دیدید که امروز هم معاملات به این صورت پیش رفت و کاملا نزولی هست بازار، اصلا جون صعود رو نداشت و من طبق پلنم عمل کردم دیگه. درسته که حالا داره نزول میکنه الان، ولی من طبق پلن عمل کردم و توی جایی که باید وارد میشدم وارد شدم دیگه. همیشه سود نیست، ضرر جزئی از معامله است و فعلا ما داریم ضرر بیشتر میکنیم تا ببینیم که چجوری میتونیم که این حساب پراپ رو به سرانجام برسونیم. خیلی ممنون که همراه هم بودین. لطفاً لایک، سابسکرایب و اون زنگوله رو هم بزنید که هر موقع من محتوایی تولید میکنم بهتون اطلاع داده بشه. و تا فردا و یک لایو ترید دیگه شما رو به خدای بزرگ میسپارم. بدرود.